آنچه که در قسمت قبلی حقایق زندگی وارن‌ها گذشت. اد و لورین وارن قهرمان‌های دنیای ماورا بودند که جون آدم‌ها رو نجات میدادن. اما اگه بهت بگم که بزرگترین ترسی که این زوج به جون ما انداختن خود واقعیت نبود بلکه دروغ‌های کثیفشون برای پول بود چی؟ امروز نمیخوایم داستان جن زدگی تعریف کنیم. امروز میخوایم پرونده‌ای رو باز کنیم که پلیس و دادگاه دهه‌هاست دارن مخفی میکنن. از پرونده آمیتیویل تا عروسک آنابل. بیا اولین نوار ضبط شده اونا رو با هم گوش بدیم تا بفهمید چطوری با یه دستگاه ضبط صوت ساده میلیون‌ها دلار به جیب زد. داستانی که ما از اد و لورین شنیدیم فقط یه نسخه از ماجرا. توی دنیای واقعی معروف‌ترین پرونده‌های اونا پر از بحث و جنجاله. از پرونده خانواده پرون گرفته تا ماجرای معروف آمیتیویل و حتی پرونده پولترگیتس آنفیلد. هر کدوم پر از روایت‌های متفاوت، مدارک گم شده، تناقض‌ها و افرادیه که ادعا کردن وارن‌ها بعضی جزئیات رو بزرگنمایی کردن یا حتی تغییرش دادن. اما درباره اد وارن یه ادعای خیلی عجیب‌تری هم وجود داشت. اد میگفت که دانشش درباره شیاطین فقط از مطالعه به دست نیامده، بلکه بخشی از این اطلاعات مستقیما بهش منتقل شده. حتی ادعا میکرده وقتی که جواب بعضی از سوالها رو نمیدونسته، یه فرشته اون اطلاعات رو بهش میرسونده. خودش گفته بود وقتی اون دانش رو نداشتم از طریق یه فرشته به من داده میشد. ادعایی که طبیعتاً برای خیلی قابل قبول نبود و باعث بحث‌های زیادی شد. تا اواخر دهه 1950 و اوایل دهه 1960 اد و لورین به چهره‌های ثابت برنامه‌های سخنرانی تبدیل شدند. از سالن‌های کلیسا گرفته تا اجتماعات محلی و مهمتر از همه دانشگاه‌ها، چون یه گروه خاص برای رشد برند اونا خیلی مهم بود: جوونا. مخصوصا جوونایی که تازه از کنترل خانواده فاصله گرفته بودن و آماده بودن باورهای جدیدی رو امتحان کنن. منتقدان معتقد بودن که این دقیقاً یکی از بهترین زمان‌ها برای جذب مخاطب بود، چون خیلی از آدما توی این سن شروع میکنن که باورایی که از کودکی داشتن رو زیر سوال ببرن و وارن‌ها هم دقیقاً توی همین فضا فعالیت میکردن. اما طبق نظر بعضی منتقدا با زیاد شدن پرونده‌های اد و لورین یه چیز دیگه هم زیاد شد: اشیای به اصطلاح نفرین شده. اونا کم کم شروع کردن به جمع‌آوری وسایلی که ادعا میکردن باعث اتفاقات ماورایی برای افراد مختلف شدن. مجموعه‌ای که شامل چیزایی بود مثل آینه‌های قدیمی، طلسم‌ها، شیشه‌های پر از خاک قبرستون، کتاب‌ها، مجسمه‌ها، ماسک‌ها و سرهای کوچیک شده و عروسک‌ها و اسباب بازی‌ها و حتی یه شمشیر و یه بت شیطانی و یه لباس عروسی قدیمی و چشمای شیشه‌ای. یعنی واقعاً مجموعه‌ای ساخته بودن که انگار از یه فیلم ترسناک بیرون اومده. این مجموعه اونقدر بزرگ شده بود که مدیریت کردنش خیلی سخت بود. برای همین اونا یه دستیار به نام جودیت پنی استخدام کردن. بین تمام چیزایی که از دست اد و لورین گذشت، یه وسیله بیشتر از همه معروف شد: یه عروسک ساده با چشمای دکمه‌ای و بینی مثلثی. اسمش هم آنابل بود. لورین درباره عروسک گفت این بدترین چیز اینجاست، همون عروسکه. حتی نمیخوام زیاد بهش نگاه کنم چون به آدمای زیادی آسیب زده. و توی سال 1970 اولین پرونده‌ای بود که واقعاً اسم وارن‌ها رو سر زبون‌ها انداخت. پرونده‌ای که برخلاف انتظار با یه چیز خیلی معمولی شروع شد: یه عروسک پارچه‌ای به اسم راگدی ان. دو دانشجوی پرستاری به نام دونا جینگز و آنجی تمپلتون ادعا کردند که توی آپارتمانشون توی هارتفورد کانکتیکات توسط این عروسک مورد آزار قرار گرفتن. داستانی که بعدها تبدیل شد به یکی از معروفترین پرونده‌های وارن‌ها. اما از نظر خیلی از منتقدا یکی از ضعیف‌ترین پرونده‌هایی بود که اونا ارائه کردن. اما داستان آنابل دقیقاً از همینجا عجیب‌تر شد. دونا که از دانشجوها تعریف می‌کرد: ما فهمیدیم که یه دختر 7 ساله به اسم آنابل هیگینز قبلا توی این آپارتمان مرده بوده. اون تنها بود و به عروسک من علاقه پیدا کرده بود. و آنجی هم گفت که وقتی که این رو شنیدیم واقعا براش ناراحت شدیم. ما پرستار بودیم، کارمون کمک کردن به آدم‌ها بود، برای همین اجازه دادیم که وارد عروسک بشه. و طبق روایت اونا همین تصمیم باعث شد که اتفاقات ترسناکتری شروع بشه. وقتی که اد و لورین وارد ماجرا شدن، نتیجه گیریشون کاملا متفاوت بود. اونا گفتن که اصلا چیزی به اسم روح آنابل هیگینز وجود نداره، بلکه یه موجود شیطانی خودش رو جای دختر بچه جا زده تا دختری مثل دونا و آنجی رو گول بزنه. توی نسخه سینمایی وقتی که از لورین میپرسن که پس عروسک تسخیر نشده بود، جواب میده که نه،
عروسک فقط یه وسیله بود. ارواح شیطانی اشیا رو تسخیر نمیکنن، آدما رو تسخیر میکنن. اون میخواست که وارد وجود شما بشه. اما طبق گزارشایی که از ماجرای واقعی وجود داره، اتفاقات خیلی ساده تر از چیزی بود که بعدها توی فیلم‌ها نشون داده شد. گفته میشد که عروسک وقتی که کسی خونه نبوده جابجا میشده، دست و پاهاش توی حالتهای عجیبی قرار میگرفته و چند تا یادداشت هم پیدا شده بوده که خطاب به لو نامزد آنجی نوشته شده بودن. مهمترین اتفاقی که تعریف شد این بود که یه بار روی دستهای عروسک یه مایع قرمز رنگ دیده شده بود که شبیه خون به نظر می‌رسید. اما نکته مهم اینه که هیچ وقت گفته نشد که واقعا خون بوده. تا جایی که مشخصه آزمایشی هم روی اون انجام نشد. فقط ظاهرش شبیه خون بوده. حالا خودتون تصور کنین که اگه هم اتاقی شما باشین و یه عروسک وقتی که خونه نیستین جابجا بشه و بعد چند نوشته با اسم شما پیدا بشه، اولین فکری که به ذهن خیلیا میرسه اینه که یکی داره شوخی میکنه. دونا و آنجی بعد این اتفاق سراغ یه فرد مدیوم رفتن. اون مدیوم بهشون گفتش که این عروسک توسط روح یه دختر بچه به نام آنابل هیگینز تسخیر شده. اما وقتی که وارنها وارد داستان شدن، روایت تغییر کرد. حالا دیگه داستان یه دختر بچه نبود، بلکه یه موجود شیطانی بود که خودش رو شبیه یه دختر بچه نشون داده بود و برای امنیت باید عروسک رو با خودشون می‌بردن. البته یه نکته جالب اینجا، این عروسک دقیقاً رفت به جایی که بعدها تبدیل شد به موزه اشیای عجیب و غریب وارنها و منتقدا میگفتن که این وسیله به مجموعه شخصی اون اضافه شد اتفاق خیلی جالبیه. اد و لورین همیشه میگفتن که برای پرونده هاشون تحقیقات کامل انجام میدادن، یعنی یادداشت برمی‌داشتن، عکس میگرفتن و همه چیز رو توی پرونده های مخصوص ثبت میکردن. حتی توی سایت NESPR هم پوشه هایی برای پرونده های معروف نمایش داده شده بود، طوری که انگار با پرونده های یک کارگاه حرفه‌ای طرفیم. توی فیلم هایی مثل آنابل کامز هوم هم همین تصویر دیده میشه. دختر اد و لورین و پرستار بچه وارد اتاقی میشن و بین جعبه‌هایی پر از عکس و مدارک دنبال اطلاعات میگردن. اما منتقدا یه سوالی مطرح کردن: اگه این پرونده ها واقعا وجود دارن، چرا جزئیات کامل و مدارک خامشون منتشر نشده؟ چون وقتی روی بعضی از این پرونده ها توی سایت ها کلیک میکنی، بیشتر یه توضیح کوتاه میبینی، نه گزارش کامل تحقیقاتی. به همین دلیل بعضیا معتقدن که شاید ماجرا ساده تر از چیزی بوده که گفته شده. اد و لورین چون نزدیک اون منطقه زندگی میکردن و توی دنیای ماورایی شناخته شده بودن، وارد پرونده شدن. یه عروسک عجیب دیدن و تصمیم گرفتن که اون رو برای مجموعه خودشون نگه دارن و بعدش هم داستانی ساخته شد که ارزش بیشتری پیدا کنه. البته برای پرونده آنابل گزارش پلیس، مدرک آسیب جدی یا شواهد مستقلی که این داستان رو فراتر از یه افسانه شهری ثابت کنه پیدا نشده. در نهایت زوج معروف شکار ارواح آنابل رو داخل یه محفظه شیشه‌ای قرار دادن و این عروسک تبدیل شد به یکی از معروف‌ترین بخش‌های موزه اونا. اما داستان آنابل فقط شروع ماجرا بود، چون چند دهه بعد همین پرونده تبدیل شد به یکی از اولین چیزایی که مردم رو وارد دنیای د کانجورینگ کرد. اما اولین فیلم کانجورینگ بیشتر روی یه پرونده دیگه تمرکز داشت، پرونده خانواده‌ای توی هریسویل رودایلند، خانواده‌ای به نام پرون، راجر و کارولین پرون و 5 دخترشون. کابوس این خانواده از سال 1971 شروع شد، وقتی که وارد یه خونه قدیمی و بزرگ شدن، خونه‌ای که قبل از ورود اونا قرنها داستان پشت سر گذاشته بود. اولش همه چی عالی به نظر می‌رسید. راجر پرون بعدها گفتش که فکر زندگی کردن توی 200 هکتار زمین و یه خونه زیبا واقعا هیجان انگیز بود و فوق‌العاده بود. اما فقط چند روز بعد همه چی تغییر کرد. خانواده پرون ادعا کردن که با اتفاقات عجیبی روبرو شدن. ظاهر شدن موجودات ناشناخته، بوهای بد و غیرعادی، صداهای عجیب و حتی توده‌های کوچکی از خاک که توی قسمت‌های مختلف خونه ظاهر می‌شدن. مادر خانواده کارولین هم گفت که کبودی‌های عجیبی روی بدنش ظاهر می‌شد و گرفتگی‌های شدید عضلانی باعث می‌شده که چند روز از تخت بیرون نیاد. راجر پدر خانواده که فروشنده جواهرات بود، زیاد برای کار بیرون از خونه می‌رفت و هر باری که برمیگشت با داستانای ترسناک خانواده‌اش درباره اتفاقاتی که توی خونه افتاده بود روبرو می‌شد. یکی از دخترای خانواده تعریف کرد توی اتاق خواب در اتاق یه دفعه‌ای با شدت باز و بسته می‌شد بدون هیچ دلیلی. همه شوکه می‌شدیم و می‌گفتیم
که خب این کاری کی بود؟ اما چیزی که توی فیلم د کانجورینگ میبینیم با چیزی که خانواده پرون بعدها تعریف کردن تفاوت زیادی داشت. در واقع ماجرای خانواده پرون فقط چند هفته طول نکشید، تقریبا نزدیک به یه دهه ادامه داشت. آندریا پرون دختر بزرگ خانواده بعدها گفتش که حدود 95% اتفاقاتی که توی فیلم نمایش داده شده به قول خودش دستکاری شده، تغییر داده شده، پیچیده شده یا کاملا ساخته شده بوده و این فقط درباره خود داستان نبود. حتی حضور اد و لورین وارن هم از نظر اون چیزی نبودش که هالیوود نشون داد. آندریا معتقد بود که اومدن وارن ها نه تنها مشکل رو حل نکرد بلکه شرایط رو بدتر کرد. به گفته اون بعد ورود وارن ها اتفاقات خشن‌تر شد و حتی یه بار جون مادرش کارولین هم توی خطر بزرگی قرار گرفت. آندریا تعریف کرد صندلی مادرم از زمین بلند شد و توی یه لحظه از وسط اتاق غذاخوری به وسط سالن پرت شد. همه صدای برخورد سرش با زمین رو شنیدن و همه فکر کردیم که همین الان مادرم رو از دست دادیم. بعد این اتفاق راجر پرون خودش رو به همسرش رسوند. اما وقتی که ادوارن خواست جلوی اونو بگیره، راجر از شدت عصبانیت باهاش درگیر شد. آندریا میگه که پدرم برگشت یه ضربه بهش زد و مردی که 2 برابر اندازه خودش بود و زمین انداخت. بعدش به وارن ها گفت وسایلی که آوردین رو جمع کنین و از خونه ما بریم بیرون و دیگه بر نگردید. آندریا بعداً برای اینکه روایت خودش از ماجرا رو بیان کنه یه مجموعه 3 جلدی کتاب با نام House of Darkness House of Light منتشر کرد. توی این کتاب‌ها سالهایی رو تعریف کرد که خانواده‌اش با این اتفاقات عجیب درگیر بودن. نکته جالب اینه که خود آندریا کاملا مخالف وجود مسائل ماورایی نبود. یعنی برخلاف بعضی منتقدا اون باور داشت که ممکنه اتفاقات غیر عادی وجود داشته باشن. مشکل اصلی اون با وارن‌ها این بود که اونا قول داده بودن کمک کنن، اما از نگاه آندریا شرایط بهتر نشد، حتی بدتر هم شد. اون گفت بعضی جمله‌هایی که لورین برای دور کردن ارواح به دخترها یاد داده بود هیچ تأثیری نداشت و احساس می‌کرد که دخالت وارن‌ها فقط باعث تحریک بیشتر این اتفاقات شده. آندریا همچنین معتقد بود که چیزی به اسم متخصص واقعی تحقیقات ماورایی وجود نداره. اون گفت که همش مزخرفه. اگه کسی به شما گفت که توی تحقیقات ماورایی متخصصه، ازش حتما فاصله بگیری. اما جالب اینجاست که حتی آندریا و خانواده‌ای که به اتفاقات ماورایی باور داشتن هم بعضی جاها فکر می‌کردن که داستان‌ها بیش از حد بزرگ شده. مثلا زمانی که لورین یه مشکل کاملا عادی مثل وجود خفاش‌ها توی خونه رو به نیروی شیطانی نسبت داد. آندریا گفت هیچکس توی خونه تفسیر ترسناک لورین رو قبول نکرد، اما از طرف دیگه خود آندریا هم هدف حمله شکاکا قرار گرفت. یکی از سرسخت‌ترین منتقدا زنی به نام نورما ساتکلیف بود، کسی که توی سال 1987 چند سال بعد از رفتن دائمی خانواده پرون وارد همون خونه توی هریسفیلد شد. نورما میگفتش که توی بیشتر از 30 سال زندگی توی اون خونه حتی یه اتفاق شیطانی هم تجربه نکرده. حتی 20 سال توی همون خونه مهد کودک موفق اداره کرده بود و از نظر اون عجیب بود که خانواده‌ای که معتقد بودن خونه تسخیر شده برای 10 سال دچار ترس و آشفتگی شده بودن. اما بچه‌هایی که هیچ پیش‌زمینه‌ای درباره شهرت خونه نداشتن هیچ مشکلی تجربه نکردن. طبق گفته نورما تنها چیزی که واقعا آرامش خونه رو خراب می‌کرد نه روح بود نه شیطان، بلکه آدمایی بودن که برای دیدن خونه میومدن. تماس‌های تلفنی، ورود غیر مجاز و افرادی که دنبال هیجان بودن. برای همین نورما و همسرش تصمیم گرفتن که شکاکا و محقق‌های منتقد رو دعوت کنن تا خونه رو بررسی کنن و شاید این افسانه‌ها کمتر بشه. یکی از این افراد جون نیکل محقق مسائل شکاکانه بود. اون بعد از بررسی کامل خونه از زیرزمین تا اتاق زیر شیروانی گفت ادعاهای خانواده پرون میتونه با چیزهای کاملا عادی توضیح داده بشه، مثل بادهای شدید، برداشت‌های اشتباه، شوخی‌های بچگونه، خواب‌های زنده، تلقین ذهنی، نقش بازی کردن و حتی تاثیر خطراتی که بعد از 30 یا 40 سال ممکنه که تغییر کنن. و اینجاست که داستان اد و لورین تبدیل به یه دوراهی عجیب میشه. اگه به ماورالطبیعه باور داشته باشین ممکنه فکر کنین که وارن‌ها آدمایی بودن که چیزی از این حوزه نمیفهمیدن و اگه اصلا به ماورالطبیعه باور نداشته باشین ممکنه فکر کنین که اونا آدمایی بودن که باعث شدن دیگران هم باور کنن. اما با وجود تمام انتقادها هنوز افراد زیادی از اونا دفاع میکردن. حتی بعضی رسانه‌ها و نویسنده‌ها پرونده‌های اونا رو واقعی میدونستن و معتقد بودن که این زوج وارد دنیایی شدن که خیلی حاضر نیستن وجودش رو قبول کنن.
اما پرونده بعدی شاید معروفترین و جنجالی ترین پرونده تمام زندگی اد و لورین بود. پرونده‌ای که اونا رو وارد خونه‌ای توی آمیتیویل نیویورک کرد. خونه‌ای که قرار بود یکی از معروفترین داستان‌های ترسناک تاریخ آمریکا رو بسازه. اما قبل اینکه اد و لورین وارن وارد این پرونده بشن، داستان آمیتیویل خودش یکی از ترسناکترین اتفاقات آمریکا شده بود. شب 13 نوامبر 1974 پلیس به یه خونه 3 طبقه توی خیابون 112 اوشن اونیو توی آمیتیویل نیویورک فرا خوانده شد. دلیلش چی بود؟ گزارشی قتل عام. 6 عضو خانواده دیفئو در حالی که لباس خواب به تن داشتن با شلیک گلوله کشته شده بودند. کسی که پلیس رو خبر کرد پسر 23 ساله خانواده یعنی رونالد دیفئو جونیور بود. تنها عضو خانواده که زنده مونده بود. رونالد اولش سعی کرد داستان رو طوری تعریف کنه که انگار یه حمله مافیایی باعث این اتفاق شده. حتی به ارتباطهای پدرش با گروه‌های خلافکار اشاره کرد. اما وقتی پلیس بیشتر ازش بازجویی کرد، داستانش فرو ریخت. در نهایت اعتراف کرد که خودش خانواده‌شو کشته، اما توی دادگاه یه ادعای عجیبی مطرح کرد. گفت صداهایی از داخل خونه بهش دستور داده بودن که دست به قتل بزنه. این ادعا تبدیل شد به بخش مهم دفاعیه روانی اون، ولی قاضی قبول نکرد. رونالد دیفئو به جرم قتل محکوم شد و 6 حبس ابد گرفت. اما همین داستان باعث شد که رسانه‌ها دیوانه‌وار دنبال این خونه بیفتن. روزنامه‌نگارها، افرادی که دنبال هیجان بودن و البته محققای مسائل ماورایی مثل اد و لورین وارن. یکی از چیزایی که توجه همه رو جلب کرده بود خود اون ساختمون بود. یه خونه قدیمی سبک هلندی با 5 تا اتاق خواب. اما چیزی که بیشتر از همه معروفش کرد 2 پنجره طبقه بالا بود که از بیرون شبیه 2 چشم به نظر می رسیدن. و خب همه میدونن که هر خونه‌ای که شبیه صورت باشه احتمالاً 10 برابر بیشتر احتمال داره که تسخیر شده باشه. اما قبل اینکه وارنها وارد داستان بشن، یه زوج به نام جورج و کتی لوتس توی سال 1975 این خونه رو خریدن با قیمت خیلی پایین. البته کاملا میدونستن که چه اتفاقاتی اونجا افتاده. جورج بعدها گفتش که ما درباره اتفاقاتی که توی این خونه افتاده بود با خانواده صحبت کردیم و تصمیم گرفتیم که با گذشته این مکان کنار بیاییم، اما فکر نمی‌کردیم چیزی از اون اتفاقات باقی مونده باشه. خونه بزرگ، زمین زیاد، قیمت ارزون. البته فقط یه مشکل کوچیک داشت. چند نفر اونجا کشته شده بودن. اما 28 روز بعد خانواده لوتس با وحشت از خونه فرار کردن. کتی لوتس بعدها ادعا کرد که چیزایی از سوراخ کلیدها بیرون میزد. توالت‌ها سیاه شده بودن. وسایل حرکت میکردن. پنجره‌ها میشکستن. مگس‌ها یهویی ظاهر میشدن. نه یکی، نه 2 تا، تعداد خیلی زیاد. البته منتقدا شوخی میکردن که شاید بیشتر شبیه یه خونه خیلی به هم ریخته بوده تا خونه تسخیر شده. اما بعد ترک خونه داستان جالب‌تر شد. خانواده لوتس با ویلیام وبر ملاقات کردن، کسی که قبلا وکیل مدافع رونالد دیفئو بود. طبق گفته وبر توی چند جلسه همراه با نوشیدنی شروع کردن درباره این که چطوری داستان آمیتیویل رو تبدیل به یه ماجرای بزرگ کنن ایده دادن. وبر بعدها گفت که یادم نیست چند بطری نوشیدیم، اما قطعاً بیشتر از 4 تا بود. آخرای کار هم داشتیم ایده ها رو میساختیم. وقتی ازش پرسیدن که آیا داستان 28 روزی که لوتسا توی خونه بودن رو باور داری؟ جواب داد قطعاً نه. دلیلش چون میدونستم که اونا میخوان از این ماجرا یه تجارت بسازن. طبق گفته وبر قرار بود یه قرارداد کتاب بسته بشه و داستان آمیتیویل به جذابترین شکل ممکن روایت بشه. اما در نهایت جورج و کتی با شرایط توافق نکردن. به جای اون با نویسنده ترسناک جیانسون همکاری کردن. نتیجهش چی شد؟ کتاب معروف د آمیتیویل هرور که میلیون‌ها نسخه ازش فروخت. برای دیدن قسمت‌های بعدی حتما کانال رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فعال کنین تا به محض انتشار قسمت‌های بعدی اولین نفری باشین که از اون ویدیو با خبر میشین. تا قسمت‌های بعدی این ویدیو، خدا نگهدار.